بچه ما کتاب تهران اونجاست راستی الان خوشحاله دو تا داشتی سومی دو چرا این دو برای من ایستی وقتی که بعد میگه همشهری اینا نمیشه وقتی که خوب باشه میگه نگاه کنین همشهری که همشهری
محل همسایه نه پول داری؟ 7 تومن 50 تومن خراب بشه شده است. آفرین چند تومن؟ همین الان دادم. اینا مانده سربازی دیگه نمیبرم میرم کار شرکی پینگ بازی میکنم میرم تنها 100,000 بازی میرم دفعه بعد سر من کیه او خانم تو چی کار داری؟ دقیقا همین رایزن رو میداریه دیانه درم باعث یکم تیره تر بازم صورت بگیر من برای چی